इस वक्त जरी का दरवाज़ा खोला गया है जी और मुतवल्ली शरीया आए हैं और अल्लाह को ये तौफीक नसीब हो रही है कि अंदर जाकर जरी की ज़ियारत कर रहे हैं। ज़रा अंदर से भी दिखा दीजिए जरी को। असल محمدی های صلوات حسون السلام حاجی آقا بفرمایید. بفهم لا هلا ما في مجال. از شوق علی سفره به اندازه یک شب انداخت به شکرانه نوری که رسیده کاشانه اهل دل و میخانه اصلی دنیا و سماوات و عوالم همه روشن زودتر اگر تخلیه کنم اسم خوش او برد شده در شهر مدینه به چه گلی چشم و دلت فاطمه روشن لبخند نشسته به لب حضرت ساقی مرضی دلش وا شده از دیدن دختر آمده لبریز شده چشمه تسلیم کامل شده مایه سوره یا الله آقای دور میدن آقای همجان زینب زری همجان زینب باز شد داخل زری هستیم جاتون خالیه برادر زینب خدا در زری رو باز کردن کنار حرم عمجان امام زمان نگاه کنید داخل زری همجان زینب در زیاره همتونم خدا جاتونه در برابر زینب در برابر دلم بربودی یار مقتل چرا به سجود حسین جانه آبروی یارم
حسین جان آرزوی دارم دین سلیمان به حلقه خانم دین سلیمان به حلقه خانم حسین جان عمه جان یا زینب ایام خانم جان ایام بستری شدن مادرتونه. زینب جان 4 سال بیشتر نداشتید چادر یتیمی سر کردید خانم جان قربونتون برم. داخل ذریح عمه جانم زینب نایب زیاره همه خادم حرم علی ابن موسی رضا. این پر همون پریه که حرم علی ابن موسی رضا و ذریح مطهر رو باهاش غبارروبی میکنن آوردن داخل ذریح عمه جان رو غبارروبی کنن. یا عقیلة العرب یا زینب نایب الزیاره همه تون داخل ذریح عمه جان. یا